آدم‌هایی که در زمان امام مالک زندگی کردن میگفتن که کان من زینت دنیا ان یقول الرجل اخبرنا مالک. از زیب و زینت دنیا بود، از همه در دنیا چیزی خوشرو همین بود، چیزی قیمت بها همین بود که یک آدم بود که اخبرنا مالک و ما مالک گفت. از مالک حدیث روایت کردن فخر دنیا بود. بنابراین امام ابو حنیفه هم از امام مالک روایت کردن، شاگردشان ابو یوسف هم روایت کردن و اینچنین محمد ابن حسن هم از امام مالک روایت کردن، امام شافعی هم روایت کردن و امام بخاری گفتن که پدری من حدث عن مالک، از مالک روایت دارد. پدرشان، پدر امام بخاری، اسماعیل ابن ابراهیم ابن مغیره ابن بردیزبه بخاری، از مالک چند روایت های داشته. یه روایت اگر از امام مالک داشته باشید این یعنی فخر دنیا بود. کان من زینت دنیا ان یقول الرجل اخبرنا مالک. از زیب و زینت دنیا بود اینکه یک آدم بود که به ما مالک گفت. مالک با خوردن دیدن فخر بود. الله رحمت کنه. قاضی ابو یوسف یا محمد ابن حسن بعضی اون نقل میکنن، میگن که من جلست بین الهادی والمهدی والرشید. ظاهرا از قاضی ابو یوسف است. میگن که من در نزدی، چون که در زمان همین سه خلیفه قاضی ابو یوسف آخرش هارون الرشید چی بودن؟ قاضی تمام مسلمان های دنیا بودن. میگن که من در بین هادی نشستگی هستم، در بین مهدی نشستگی هستم، در بین هارون الرشید، یعنی سه خلیفه های مسلمانان نشستگی هستم. والله اون هیبتی که در نزد مالک یافتم در اون پادشاه ها ندیدم. یعنی پیش پادشاه آدم در آید میترسد، دستاش پاهاش میلرزد، علال خصوص بار اول در آید. من میگم در نزد خلیفه ها نشستگی هستم، اون هیبتی که در مجلس مالک یافتم در نزد پادشاه ها نیافتم. از مالک میترسیدم. میگم حتی محمد ابن حسن وقتی که بار اول به درس امام مالک آمدن گفتن که مالکم. امام ابو حنیفه در درساشون خنده میکردن، میخنداندن، شوخی میکردن گاها، یعنی مردم عراق. وقتی که به مدینه آمدن میگن که کأن علی رؤوسهم الطیر، گویا که در سری شاگردان مالک پرنده نشسته است، اگر حرکت کنه پرنده میپرد. یعنی با چنین آداب و با چنین وقار و آرامی در مجلس نشستین. بعد محمد ابن حسن گفت که به شما چی شد؟ مگر شما در داخل نماز هستید؟ گفتین